جنگ نهروان میخواد شروع بشه، هنوز شروع نشده. یه تعداد اندکی، شاید 1000 نفر نمیشدن، اومدن فریاد زدن بین مردم که علی ابن ابی طالب کافره، علی ابن ابی طالب مخالف قرآن حرکت کرده. نصف شب امیرالمؤمنین با یکی از یارانشون داشتن عبور میکردن. رفیق امیرالمؤمنین وایساد، امیرالمؤمنین حرکتش رو ادامه داد. بعد حضرت برگشت بهش فرمود چرا وایسادی؟ بیا. آقا من به حکم قرآن وایسادم. ببینید اینم اشتباه، اینم دلیل علی نشناسی. علی داره حرکت میکنه، تو هم واجب دنبال علی حرکت کن. نباید به معلم درس داد. علی بالاترین معلمه، برای چی داری به امیرالمؤمنین درس میدی؟ فرمود کدوم آیه؟ آقا در قرآن آمده اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا. هر وقت قرآن خونده میشه گوش بدین، سکوت کن. حضرت فرمودن جای این آیه اینجا نیست، بیا. اومد. امام هیچی نفرمود. فردا جنگ شد. از لشکر امیرالمؤمنین 7 نفر کشته شدن، از لشکر دشمنم 90% کشته شدن. آتش جنگ خاموش شد. امیرالمؤمنین به اون رفیق دیشبیش فرمود ببریم کشته های نهروانی ها بگردیم. اومدن رسیدن کنار یک کشته. حضرت پای مبارکشون رو گذاشتن آروم رو شونه یک کشته. فرمود قاری قرآن دیشب این بود. دیشب قرآن میخوند، امروز اومده بود علی رو بکشه. خب قرآن رو اگه نفهمم، توحید رو اگه نفهمم، پیغمبر رو اگه نفهمم، هیچی در آخرت گیرم